اول امشب شروع گسترده ترین آزمایش بالینی یکی از واکسن های کووید 19 در آمریکا. آیا مصائب کرونا به پایان میرسد؟ سفر هیئتی از وزارت امور خارجه ایران به اوکراین برای مذاکره درباره غرامت هواپیمای 752 اوکراین و نگرانی ها از آسیب پذیری کودکان ایرانی در برنامه‌هایی مثل لایکی را زیر ذره‌بین میبریم. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. باز هم رکورد جانباختگان کرونا در ایران شکسته شد. 235 نفر در یک روز. وضعیت استان تهران هم قرمز شده. وزارت بهداشت گفته آمار کشته‌ها به 16147 نفر رسیده و این فقط آمار رسمی است. 4 ساعت گذشته 235 نفر از هموطنان عزیزمون رو در اثر ابتلا به بیماری کووید 19 از دست دادیم. اما لابلای این همه خبر بد، کورسویی از امید هم به چشم می‌خوره. در آمریکا شرکت مدرنا بزرگترین آزمایش بالینی یکی از واکسن‌های کرونا رو با تزریقش به 30,000 داوطلب شروع کرده و این تنها مورد نیست. 177 مؤسسه تحقیقاتی در جهان شبانه روز مشغول کار روی واکسن بیماری کووید 19 اند. البته همینطوری که میتونید ببینید فعلا فقط 5 مؤسسه وارد فاز سوم یعنی آزمایش بالینی روی گروه بزرگی از داوطلبان شدند. دانشگاه آکسفورد در بریتانیا، 3 مؤسسه تحقیقاتی در چین و 1 مؤسسه تحقیقاتی در آمریکا در فاز سومند. اگر آزمایش‌های این مرحله موفقیت آمیز باشه، واکسن میتونه به زودی در اختیار عموم قرار بگیره. به غیر از اتحادیه اروپا که 2.5 میلیارد یورو برای تهیه این واکسن کنار گذاشته، بریتانیا 90 میلیون دوز واکسن برای جمعیت حدوداً 67 میلیون نفریش پیش خرید کرده. در اون برای اقیانوس اطلس، ایالات متحده آمریکا هم تقریباً 1.5 برابر میزان جمعیتش واکسن سفارش داده. ایران یکی از بدترین کشورهای جهان از نظر مرگ بیماران هنوز درباره پیش خرید واکسن چیزی نگفته، هرچند وزیر بهداشت میگه در تولید واکسن عقب نیستیم. در طول نیم ساعت آینده به کمک متخصصان و خبرنگاران برنامه خواهیم دید که چقدر به پایان کابوس کرونا نزدیک شدیم. پیش از همه اما بریم با آکسفورد. ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد با ماست. آقای غفاری، رو میخوام ازتون بپرسم که این واکسنایی که در نقاط مختلف دنیا دارن آزمایش میکنن، اگر به نتیجه برسه چقدر سریع میشه به دست عموم مردم برسه؟ 1 و 2 آیا مثل واکسن‌های مثلا آنفولانزا خواهد بود که هر سال بعد بزنیم یا میشه یک بار بزنیم و تا آخر عمر مسئولیت داشته باشیم؟ دقیقاً با توجه به محدودیت و فشار زمانی که روی ساخت واکسن هست، محققین مجبورن فازهای مختلف رو همزمان تقریبا با هم پیش ببرن. یعنی مشخصا واکسن گروه آکسفورد وقتی فاز 1 رو شروع کرد، بدون اینکه وایسه تا نتایج فاز 1 بیاد، فاز 2 رو با 1 ماه تأخیر و فاز 3 رو 1 روز بعد از فاز 2 شروع کرد و برای همین داره به طور موازی فازهای مختلف نه تنها از آکسفورد بلکه واکسن‌های دیگه هم به طور موازی پیش میبرن که بتونیم در اولین فرصت ببریم جلو. گمان زنی هایی که میشه اگر متخصصان در دانشگاه آکسفورد این بود که فاز 1 جوابای مثبت داد، باید ببینید در فاز 2 که توی گروه گسترده‌تری آزمایش انجام میشه جواباش تا آخر تابستون به چه صورت هست. امید میره که تا آخر سال 2020 بتونیم به جایگاه برسیم با فرض اینکه جواب مثبت باشه که بتونیم به تولید انبوه واکسن دست پیدا کنیم. اما فقط نمیتونیم روی یک واکسن و یک گروه متمرکز بشیم. قطعا نیاز هست به واکسن‌های بیشتر و گروه‌های متفاوتی که بتونیم کل جمعیت جهان رو واکسینه بکنیم. ممنونم از شما ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد با ما. همچنان که آقای غفاری صحبت می‌کرد تصاویری می‌دیدم از مکه، اجازه بدید اون رو برای شما هم پخش بکنیم. این بحث به خصوص جالب هست با توجه به جنجال‌هایی که الان در ایران هست. در آستانه محرم 6000 کیلومتر دورتر از ما در مکه همونطور که می‌بینید مراسم حج شروع شده، اما برخلاف سال‌های دیگر همونطور که می‌بینید تعداد افراد بسیار کمی در مکه هستند. دلیلش این هستش که مقامات سعودی به حدود 1000 نفر محدود کردند زائرانی رو که میتونن در این مراسم شرکت بکنن. حدود 70% از این زائران شهروندان خارجی ساکن عربستان خواهند بود و 30% هم شهروندان عربستان سعودی.
به خبری دیگر برسیم. هیئتی به سرپرستی معاون امور حقوقی و بین‌المللی وزارت امور خارجه ایران برای مذاکره درباره غرامت سرنگون کردن پرواز 752 فردا به کیف میرن. هواپیمای بوئینگ 737 خطوط هوایی اوکراین که 18 دی ماه پارسال از تهران راهی کیف بود، هدف موشک سپاه پاسداران قرار گرفت. همه 176 سرنشین که اکثراً ایرانی بودند و بقیه اتباع اوکراین، کانادا، سوئد، بریتانیا و افغانستان جان باختند. ایران نهایتاً بعد از 72 ساعت پنهانکاری اذعان کرد که این هواپیما با اصابت 2 موشک پدافند هوایی سپاه پاسداران سرنگون شده. علی هریسچی وکیل دادگاه‌های فدرال از واشنگتن دی سی با ماست. آقای هریسچی، می‌دونیم که تعدادی از مسافران این پرواز شهروندان ایرانی بودند اما تابعیت دوگانه داشتن، مثلا تابعیت کانادا. شرایط برای اونها به چه صورتی خواهد بود؟ آیا اونها میتونن از طریق دادگاه‌های کانادا اقدام بکنن؟ با تشکر. بستگی داره که این راه حلی که با اوکراین در نظر میگیره ایران چقدر به خود شهروندان ایرانی هم در واقع غرامت پرداخت بکنه و آیا فقط برای شهروندان دو ملیتی یا خارجی خواهد بود یا همه در واقع مسافرین هواپیما رو در بر میگیره. به هر حال اگر جزء این قراردادی که دارن ایران دو ملیتی ها رو فقط ایرانی در نظر بگیره، کانادایی ها و یا کسانی که در دو ملیتی هستن میتونن در کشور خودشون با توجه به فشارهایی که در مثلا در کانادا خب مهمترین گروه در واقع دو ملیتی ها مال کانادا هستن، پرونده ای رو بر علیه اوکراین و بر علیه ایران تشکیل بدن، جدا از پرونده ای که الان در جریان هست که جدا از مسئله تصادف بحث یک حمله تروریستی رو داره. ممنونم از شما. علی هریسچی وکیل دادگاه فدرال آمریکا از واشنگتن دی سی با ما. تصاویر زنده دارم می‌بینم باز هم از واشنگتن دی سی در کنگره. تصاویری که می‌بینید تابوت جان لوئیس هست که از نمایندگان مجلس ایالات متحده آمریکا که تقریباً 2 هفته پیش درگذشت. آقای جان لوئیس یکی از چهره‌های شناخته شده فعالیت‌های مدنی در آمریکا بود. بسیاری از شهروندان آمریکا در روبروی ساختمان کنگره با رعایت پروتکل‌های مربوط به کرونا همطور که می‌بینید در حال ادای احترام هستند به این نماینده پیشین ایالت جورجیا. من فکر می‌کردم فیسبوک قدیمی شده و همه الان اینستاگرامن. بعد تیک تاک رو دیدم. هنوز اسم تیک تاک رو درست یاد نگرفتم که اسم اپ جدید شنیدم به نام لایکی که هرچند برای من ناشناسه ولی ظاهراً برای نوجوان‌ها و حتی بچه‌های 10-12 ساله خیلی هم آشناست. امشب این برنامه لایکی رو زیر ذره‌بین میبریم که به خاطر استقبالش بین کودکان باعث نگرانی‌های جدی هم شده. خب بذارید ببینیم این اپ لایکی اصلا چیه. این یک نمونه از ویدیوهاییه که کاربران این اپلیکیشن روی اون منتشر میکنن. کم و بیش شبیه تیک تاک و اینستاگرامه. خود من اصلا لایکی رو نمیشناختم. یه حساب الکی ساختم و دروغ کوچکی هم به لایکی گفتم. حالا چرا دروغ گفتم؟ به خاطر این جمله در شرایط استفاده از برنامه که میگه شما تایید میکنید که بالای 16 سالید. در ادامه هم نوشته که اگر زیر 16 سالید باید از این اپ زیر نظر یه بزرگتر استفاده کنید. دروغی که من گفتم این بود. سلام به شما. این اولین ویدیوی من روی برنامه لایکی. سنمو زدم، متولد 2009 یعنی 11 سال و قبول کرد. لایکی سازنده این اپ آقای جیسون هوه. نسخه اولیه‌اش 3 سال پیش منتشر شد. مال یه شرکت چینیه که دفتر مرکزیشون توی سنگاپوره. اون موقع اسمش لایک بود. تابستون 1396 نزدیک 50 میلیون کاربر داشت. بعد طراحیش عوض شد و اسمش شد لایکی. بهار 98 کاربران فعالش در ماه به نزدیک 90 میلیون نفر رسیدن و بهار امسال به 115 میلیون در ماه. همین پارسال لایکی بیش از 330 میلیون بار دانلود شده و از نظر تعداد دانلود بین اپ‌ها جایگاه ششم رو داره. همونطور که می‌بینید واتساپ و تیک تاک اول و دوم هستن. از اون هم جالبتر این نموداره که توش لایکی اوله. پارسال رکورد زده. نموداری که بر اساس میزان رشد دانلود و زمانیه که کاربرها توی اپ بودن.
اما در مورد لایکی چند تا زنگ خطر وجود داره که باید حواسمون بهش باشه. یکی اینکه برای ثبت نام توی این اپلیکیشن محدودیت سنی سفت و سختی وجود نداره. به نظر میرسه خیلی از کاربران نوجوانهای زیر 16 سالن. ما البته با شرکت لایکی تماس گرفتیم تا آماری از کاربران و گروه سنیشون به ما بدن، اما هنوز که به ما جوابی ندادن. پاک کردن حساب لایکی هم آسون نیست و باید توضیح بدید که چرا میخواین چنین کاری بکنید. بین بهار 2018 تا 2019 نتایج یک نظرسنجی اینجا در انگلستان و ولز نشون میده که آمار جرایم مربوط به سوء استفاده های جنسی تقریباً 1.3 برابر شده. این 1/4 اینها بچه‌های زیر 11 سال بودن. حالا یه راه اینه که کلاً اپ رو ببندیم، الگویی که جمهوری اسلامی بهش علاقه داره. اینجا در انگلستان اما قوانین سختگیرانه‌تری تصویب کردن تا جلوی سوء استفاده از بچه‌ها گرفته بشه. من 12 سالم نیست، من 14 سالم. اینقدر کامنت ندید. من 14 سالمه. سلام شما، من از این سگا گرفتم. اگه این پست لایکاش از 100 بالا برسه باهاش براتون کار میکنم. این نمودار نشون میده که زمستان امسال لایکی نزدیک به 600,000 تا ویدیو رو پاک کرده به دلایل مختلفی که تعدادشون رو روی نمودار میبینید. مثلا 13% به لحاظ جنسی غیر مناسب تشخیص داده شدن و 19% محتوای خطرناک داشتن. مثل بیشتر اپ‌های مشابه میشه ویدیوهای غیر مناسب رو گزارش کرد. بیش از 1 میلیون از همین گزارش‌ها به حذف محتوای غیر مناسب منجر شده. نزدیک به 1/4 هم محتوای پورنوگرافیک داشتن. وقتی از یه طرف با یه حکومتی مثل جمهوری اسلامی طرفین که با محدودیت‌های گسترده راه استفاده نادرست رو هموار میکنه و از اون طرف هم اپ‌هایی داریم که در حفاظت از بچه‌های کم سن و سال کند و سست عمل میکنن، راه چاره دیگری جز خود پدر مادرها وجود نداره. این دو سه راه شاید بتونه کمک بکنه. میتونید با فضا و تنظیمات اپ‌هایی که بچه‌ها باشون سر و کار دارن آشنا بشید. روی بیشتر این اپ‌ها تنظیمات کنترل والدین یا پرنتال کنترل هست. لایکی هم همین رو داره. با استفاده از این تنظیمات بدون اینکه آزادی بچه‌ها رو خیلی بگیرید میشه ازشون محافظت بیشتری بکنید. و شاید یکی از بهترین راه‌ها اینه که در مورد خطرات اینترنت و اپلیکیشن‌های از این دست با بچه‌ها صادقانه حرف بزنید. امین ثابتی، کارشناس امنیت اینترنتی از لندن، و آسیه امینی، پژوهشگر مسائل اجتماعی هم از تورنتهایم نروژ با ما هستن تا در این مورد بیشتر صحبت بکنیم. با آقای امین ثابتی شروع می‌کنم. آقای ثابتی، به هر حال خیلی از اپلیکیشن ها محدودیت سنی دارن، هرچند در اون موارد هم می‌دونیم که بعضی بچه‌ها بالاخره به دروغ میگن که 16 سالشونه یا 18 سالشونه ثبت نام میکنن. حالا در مورد این لایکی که حتی محدودیت هم وجود نداره. سوال من از شما اینه که پدر و مادرها واقعا چه گزینه‌هایی دارن که در مورد امنیت بچه‌هاشون در اینترنت یک مقدار حداقل دلگرمی بیشتری پیدا کنن؟ اگه در مورد واقعا ایران بخوایم صحبت کنیم، مشکل اساسی که وجود داره این هستش که خیلی از بچه‌ها تک سوی هستن و وی پی ان از وی پی ان بلدن استفاده کنن. ولی حالا بخوایم غیر از اون قسمت فراموش کنیم، در مورد لایکی صحبت کنیم، همونجوری که تو اون قسمت ذره‌بین گفت، دو تا کار مهم میشه انجام داد که به نظر من کار اولی خیلی مهمتر از دومی هستش. اولی این هستش که شما بیاین به بچه‌ها آموزش بدید و باهاشون صحبت کنید، رو کراس بشید که بگید خطرات چی هستش، به جای اینکه بگید نه استفاده نکن. راه حل دوم این هستش که برید تقریبا تمام این اپلیکیشن ها همونجور گفتید پرنتال کنترل یا همون به والدین اجازه میده کنترل انجام بدن. مثلا توی لایکی اگر به ستینگ برید و بعدش تو قسمت پرنتال کنترل برید، اونجا میتونید اونجا میتونید با گذاشتن پسورد چند تا امکان بگیرید، از که امکان بگیرید که اون کاربر اون دقیقه بچه استفاده نتونه بکنه. مثلا اگر فعال کنید پرنتال کنترل، بچه هیچ کسی نمیتونه به اون اکانت پیام خصوصی بفرسته یا نمیتونه به صورت زنده پخش زنده یا همون لایو داشته باشه، و یا تمام ویدیوهایی که اگر تنظیم شده باشه مثلا برای بالا 18 ساله، اون ویدیوها هیچ کدوم توی قسمت اکسپلورر اپ به بچه نشون داده نمیشه. خانم امینی، آیا این قول واقعا از چرا خارج شده یا هنوز پدر و مادرها به نظر شما کارهایی میتونن بکنن؟
ببینید یکی از مسائل مهمی که اینجا مطرح هست این هست که نسلی که داره با این اپ ها بزرگ میشه متاسفانه در واقع دانش، اطلاعات و دسترسیشون به خیلی از مسائل و تکنیک های دنیای مجازی از پدر مادرها و از نسل های قبلیشون بیشتره. در چنین شرایطی حالا شما به مسئله آموزش در ایران و محدودیت های جمهوری اسلامی اشاره کردین. من یک مقایسه بکنم با تجربه هایی که ما مثلا در کشوری مثل نروژ داشتیم. بدون هماهنگی و بدون آموزش پدر مادرها و سیستم آموزشی خود جامعه اجتماعی امکان نداره این کنترل ها صرفاً با خوندن ستینگ ها یا در واقع اون هشدارهایی که در خود اپ ها وجود داره کنترلی صورت بگیره. و خب مشکلی که در جامعه ایران وجود داره این هست که متاسفانه اونقدر مسئله پرورش و تربیت در زیر مجموعه مسائل مذهبی سرکوب شده و نادیده گرفته شده که سیستم اعتماد خانواده ها به سیستم آموزش اجتماعی در مدارس و در آموزش و پرورش بسیار مخدوش شده. بنابراین ما یک ناهماهنگی می‌بینیم بین خانواده ها و سیستم آموزش و پرورش که وجود داره. ولی واقعا اگر این مسئله از طرف خود خانواده ها جدی گرفته نشه و خود اونها ملزم نشن به دیدن آموزش و یاد گرفتن برای اینکه بتونن به بچه هاشون راهنمایی درست بدن، در واقع راه چاره امکان پذیر نیست. آسیه امینی و امین ثابتی، ممنونم از هر دوی شما. تصاویر زنده داریم از دادگاهی در مرکز لندن، جایی که پرونده‌ای که آقای جانی دپ، یکی از هنرپیشه‌های معروف هالیوود، علیه روزنامه سان مطرح کرده در حال بررسی هست. فکر می‌کنم ماشین آقای جانی دپ هستش که داره میاد بیرون و همونطور که می‌بینید طرفدارانش طبیعتاً بدون رعایت پروتکل‌های مربوط به کرونا دارن از اون استقبال میکنن. آقای جانی دپ اعتراضی به روزنامه سان داره به خاطر مطلبی که منتشر کرده بود این روزنامه و در اون آقای دپ رو به زدن همسرش متهم کرده بود. 72مین دوره اعلام نامزدهای جوایز تلویزیونی امی دقایق پیش برگزار شد. در این مراسم نامزدهای بخش اصلی این جوایز یعنی سریال‌ها و برنامه‌های سرگرم کننده تلویزیونی معرفی شدند. این مهمترین مراسم جوایز تلویزیونی سالانه آمریکا بعد از شیوع ویروس کرونا است که متفاوت از همیشه برگزار شده. همکارم امید حبیبی اینجا با ماست. خیلی ناراحت شدم که برنامه ما تو لیست نبود، ولی میدونم که یه تعداد دیگر رو معرفی کرد. آره واقعا فردا امیدوارم سال آینده تو لیست باشه. به حال این یک جوری اسکار هست برای برنامه‌های تلویزیونی، البته برنامه‌های تلویزیونی آمریکایی، ولی خب به هر حال برنامه‌های تلویزیونی هستش که در کشورهای مختلف حتی با کمپانی‌های آمریکایی ساخته میشه. من از جمله مثلا بازی در واقع تاج و تخت یا تاج و تخت اساساً که محصول بی بی سی هست جزو نامزدها بوده. به هر حال این جوایز نامزدهاش در یک فضای در واقع مجازی برگزار شد. از اون شور و حالی که همیشه بود در سالهای گذشته خبری نبود، ولی به هر حال یکی از مهمترین در واقع اتفاقاتی است که بعد از شیوع کرونا داره میفته. و حالا این توضیح هم من ابتدا بدم که جوایز امی چند تا بخش مختلف داره. این بخشی که همین دقایق پیش در واقع پخش زندهش تموم شد بخش پرایم تایم هست، یعنی بخشی که مربوط به سریال ها و برنامه‌های سرگرم کننده است، یعنی بخشی که بیشتر از همه مردم میشینن و تماشا میکنن. دو سه تا از نامزدهای مهم رو بهم بگو که کیا بودن. خیلی نامزدهایی که خیلی محبوب هست در ایران و سریال هاش هم میبینن، مثل کشتن ایو، همین در واقع تاج و تخت، اوزارک، سریال هایی هست که حتی که دوبله هم شده و به زبان فارسی. و نکته جالبش اینه که اپل فقط 1 ساله که وارد این بازار شده و دو سه تا که همونجوری که من داشتم میدیدم نامزد شده برای مورنینگ شوش. و خب به هر حال مشخصه که خیلی از کمپانی‌های قدیمی مثل نتفلیکس یا اچ بی او یا سی بی اس بیشترین نامزدها رو داشتن. ممنونم از تو امید حبیبی نیا. همونطور که داشتی صحبت می‌کردی بخشایی از تصاویرش رو داشتیم می‌دیدیم که همین دقایق پیش به پایان رسید. پلیس آلمان یک زن عضو داعش رو در فرودگاه فرانکفورت بازداشت کرده. گفته شده اون 5 سال پیش با دختر 4 سالش به سوریه رفته و اونجا به داعش پیوسته. دادستان عمومی آلمان خانم نورتن جی رو به اتهام عضویت در یک سازمان تروریستی بازداشت کرده. احمد صمدی خبرنگار ما از برلین با ماست با جزئیات بیشتر. احمد، داستان از چه قراره؟
فرداد همونطور که گفتی ایشون به سال 2015 میره به داعش میپیونده با بچه 4 سالش اون موقع و اونجا ازدواج میکنه با یکی از اعضای داعش و اونطور که در دادخواست و کیفرخواستش اومده اعلام شده که در 5 تا از خونه‌هایی که نیروهای داعش صاحبان اونها رو کشته بودن و یا اینکه بیرون کرده بودن تو اونجا زندگی میکرده. حتی یکی از اتهاماتش این هستش که یکی از دختران ایزدی رو که در واقع به عنوان برده قبول کرده و ازش سوء استفاده میکرده و همچنین متهم شده در واقع در مجموع به جنایت علیه بشریت، جنایت جنگی و همچنین نقض قوانین مربوط به سلاح‌های جنگی، چرا که با همسرش در خونه اسلحه جنگی حفظ می‌کرده و بازداشت این شخص دوباره نشون میده که در اروپا همچنان این طیف از افراد هستند، چرا که آلمانی‌ها نگران هستند که همچنان این تعداد دیگه از اعضای داعش در اروپا باشن، چرا که معتقدن از 1050 نفری که از آلمان به داعش پیوسته بودن حدود 1/3 برگشتن، چیزی در حدود 220 نفرشون کشته شده و مابقی هم در اسارت هستن و از سرنوشت بقیه اطلاعی در دست نیست و همین باعث نگرانی‌های امنیتی شده و معتقدن که هر آن ممکنه که این افراد در خاک آلمان و یا حتی خاک اروپا بتونن که دست به اقدامات خطرناک تروریستی بزنن. احمد صمدی در برلین آلمان، ممنونم از تو. بر اساس مطالعه مرکز بین‌المللی مطالعات بنیادگرایی، تعداد افرادی که در رابطه با جرایم تروریستی در اروپا زندانی شدن به بالاترین حد در 2 دهه اخیر رسیده. الان بیش از 1400 نفر در 10 کشور اروپایی برای جرایم مرتبط با تروریسم زندانی‌اند. 82% از اونها اسلامگرایان افراطی هستند. در بریتانیا این روزها بحث سر بازگشت شمیمه بیگم داغ شده. او که به عروس داعش معروفه بعد از سفر به سوریه در سال 2015 سلب تابعیت شد. اخیراً اما دادگاهی در بریتانیا حکم داده که او برای اعتراض به لغو تابعیتش میتونه به این کشور برگرده. تسنیم آکانجی وکیل خانواده شمیمه با ماست. آقای آکانجی، چه شد که دادگاه بریتانیا قبول کرد که پرونده موکل شما رو دوباره بررسی کنه؟ وزیر کشور سلب تابعیت کرده بود از شمیمه بیگم در سال 2019 و او حق این رو داشت که استیناف بده، ولی بهش اجازه ندادن بیاد اینجا و این و دادگاه حکم داده بود که نمیتونه بیاد و گفته بودن که نمیتونه بیاد و بعد ما درخواست استیناف دادیم و نسبت به تصمیم وزارت کشور استیناف دادیم و حالا دادگاه عالی پذیرفته تصمیم ما رو. چقدر این نگرانی وجود داره که دوباره وزارت کشور مخالفت بکنه حتی با بازگشت موکل شما به بریتانیا؟ در بریتانیا حاکمیت قانون هست و در نهایت دادگاهی که تصمیم میگیره که آیا وزیر کشور این قدرت رو داره که یا بتونه سلب تابعیت بکنه از شمیمه و البته خیلی مونده تا این تصمیم برسه، ولی در این مدت ما این اجازه رو داریم که تلاش میکنیم که برش گردونیم به اینجا تا بتونه از خودش دفاع بکنه. بنابراین و اگر دادگاه بر تصمیمش بمونه، وزیر کشور اجازه این رو نداره که تصمیم دادگاه رو لغو بکنه. ممنونم از شما. تسنیم آکانجی وکیل خانواده شمیمه. تصاویر زنده داریم از مراسم حراجی صادیبی که اولین بار هست از زمان شیوع ویروس کرونا برگزار میشه. همونطور که میبینید برخلاف حراجی‌های معمول، بیشتر شرکت کننده ها از طریق مجازی روی اینترنت و تلفن دارن در این حراجی شرکت میکنن. این حراجی معروف شده به آثار رامبراند تا بنکسی و همطور که میبینید مشتریان از طریق تلفن، از طریق سایت حراجی صادیبی و از طریق برنامه‌های اینترنتی دیگر در این حراجی دارن شرکت میکنن.
همونطور که بهتون گفتم تصاویری که می‌بینید تصاویر زنده است از حراجی سادیبی که اولین بار هست از زمان شیوع ویروس کرونا یک حراجی گسترده رو برقرار کردن و بیشتر مشتریان اونها از طریق تلفن و خطوط اینترنت دارن در این حراجی شرکت میکنن. قرار هست که آثاری از هنرمندان مختلف در این حراجی به فروش برسه. خب اجازه بدید از حراجی سادیبی که احتمالاً کمتر کسی در بین ما ازش خرید خواهد کرد بریم به واشنگتن دی سی، جایی که در کنگره آمریکا یک جلسه گفت و شنود در حال برگزاری هست با دادستان کل ایالات متحده آمریکا که در واقع وزیر دادگستری کشور هم به حساب میاد، آقای ویلیام بار. آقای بار از سوی تعدادی از نمایندگان دموکرات متهم شده که در روند بعضی از پرونده‌های دادستانی آمریکا سیاسی کاری کرده و از دونالد ترامپ حمایت کرده. بعضی از نمایندگان او رو متهم کردند که در واقع با فرستادن ماموران فدرال به بعضی از ایالت‌هایی که ناآرام بودند در روزهای اخیر از دولت آقای ترامپ داره حمایت میکنه، اتهاماتی که وزیر دادگستری ایالات متحده اونها رو رد میکنه. باز هم در واشنگتن دی سی تصاویر زنده دیگری داریم از جان لوئیس، نماینده پیشین ایالت جورجیا که 2 هفته پیش درگذشت و مردم در بیرون کنگره به او احترام میذارن. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا بدرود.